واسه اینکه یک کلوچه اهری فوق‌العاده خوشمزه و خوشبافت و فوق‌العاده خوش‌آب و رنگ داشته باشید، دو سه تا نکته مهم داره که اگر رعایت کنید مثل بازاریا میتونی این نون اهریا رو تهیه کنید. سلام خوشمزه فضای کانال با آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدین. بریم که با هم این نون اهریای بی‌نظیر رو آماده کنیم. یک عدد تخم مرغ رو داخل ظرف میریزیم، به همراه 140 گرم شکر دونه ریز و یه مقدار خیلی کم وانیل که به اندازه نصف قاشق چای خوری باشه کافیه. اگر وانیلتون خیلی خوش عطره میتونید نوک قاشق چای خوری بهش وانیل بزنید. با دور تند همزن باید خیلی خوب هم بزنید. برای من حدوداً 7-8 دقیقه زمان برد تا زمانی که رنگ این کرم کاملاً برگشت، پفکی شد و شکر داخل تخم مرغ کاملا حل شد. یعنی اگر شکرتون خوب حل نشه در نهایت بافت و اون پف شیرینی شما اون حدی که میخواید نمیشه و این شکل بازاریش رو نمیگیره. هم زدن مواد توی این مرحله خیلی مهمه. سعی کنید با صبر و حوصله زیاد این کار رو انجام بدید. بعد از اینکه موادتون کامل هم خورد، شکر حل شد، 75 گرم روغن ماگر رو اضافه کردم و 10 ثانیه هم زدم، فقط در حد مخلوط شدن. و بعد 75 گرم ماست پرچرب رو با یک قاشق غذاخوری زعفرون غلیظ دم کرده، 6 تا 7 گرم پودر زنجبیل و 2/3 قاشق چایخوری جوش شیرین رو توی این مرحله اضافه می‌کنیم و فقط در حد مخلوط شدن هم می‌زنیم. دوستان به هیچ عنوان نباید مواد رو بعد از اضافه کردن روغن و ماست دیگه زیاد هم بزنید، فقط در حد مخلوط شدن. بعد از اون آرد سفید رو به مواد اضافه می‌کنیم. حدوداً 280 تا 300 گرم آرد نیاز داریم. اول شما یه مقدار از آرد رو بردارید و بعد مابقی آرد رو بریزید داخل موادتون رو هم بزنید. به هیچ عنوان نباید این خمیر ورز بخوره، خیلی زیاد نباید هم زده بشه، فقط در حدی که موادتون با آرد کاملا مخلوط بشه کافیه. زیاد هم زدنش باعث سفت شدن کلوچتون میشه. خمیر این کلوچه باید کاملا شل و چسبناک باشه. به هیچ عنوان آرد زیاد بهش اضافه نکنید. داخل نایلون بذارید، 2 ساعت داخل یخچال استراحت بدید تا اون حالت چسبندگیش یه مقدار از بین بره. بعد از اینکه خمیر رو بعد از 2 ساعت استراحت دادید، روی سطح کار رو یه مقدار آرد بپاشید و روی خمیرتون هم آرد بزنید و بعد با وردن باز کنید. ببینید تو مرحله اول اگر زیاد خمیرتون رو آرد میدادید و این خمیر یه مقدار خشک و سنگین میشد، دیگه اینجا نمیتونستید راحت باهاش کار کنید. ضمن اینکه باز هم کلوچتون خمیرش سفت و سنگین میشه. اینجا زیر کارتون رو میتونید یه مقدار آرد بزنید، روی کارتون هم آرد بزنید، با خیال راحت وردن کشی کنید و بعد هم با کاتر یا قالب دلخواهتون خمیرتون رو برش بدید. پس یه بار دیگه تکرار میکنم که خمیر باید کاملا شل و چسبناک باشه، بهش آرد اضافه نزنید، بذارید 2 ساعت استراحت کنه و بعد موقع وردن کشی یه مقدار زیر و روی خمیرتون رو آرد بپاشید که کارتون راحت باشه. و بعد از اینکه قالب زدید اونو داخل سینی که کفش رو کامل چرب کردید، اگر روغن جامد دارید که دیگه نیازی به کاغذ روغنی نداره، فقط کف سینی رو چرب کنید و خمیرتون رو بچینید. اگر روغن جامد در دسترستون نبود با روغن مایع چرب کنید، روش رو یک کاغذ روغنی یا کاغذ کاهی پهن کنید و خمیر رو بچینید داخل سینی. بعد از اینکه خمیرتون رو داخل سینی چیدید باید رومال بزنید. من از یه دونه زرده تخم مرغ، یک قاشق شربت خوری روغن مایع و رنگ خوراکی و یه مقدار زعفرون دم کرده استفاده کردم. رنگ خوراکی باعث میشه سطح روی نونتون قرمز تر بشه. بعضی از دوستان از شیره انگور هم استفاده میکنن که
خب به نظر من رنگش خیلی رنگ جذابی نمیشه، ولی باز هم سلیقه‌ایه و اگر دوست داشتید میتونید از شیره انگور هم یک مقدار استفاده کنید. بعد از رومال خمیرتون از یه چنگال استفاده کنید، به حالت به علاوه یه طرح نسبتاً عمیقی روی نونتون بزنید و یه مقدار کنجد بریزید وسطش و بعد هم بذارید داخل فری که از قبل با دمای 230 درجه کامل گرم کردید به مدت 10 تا 12 دقیقه. این کلوچه ها باید سریع پخته بشه. اگر که دمای فرتون رو پایین تر بذارید مدت پخت طولانی میشه، در نتیجه کلوچه های شما خشک میشه. گریل پایین بعد از اینکه زیر نون هاتون رنگ گرفت رو خاموش کنید و یه مقدار گریل بالا رو روشن کنید تا روی نون هم رنگ بگیره و بعد هم از داخل فر خارج کنید. بهتره که این شیرینی بعد از اینکه سرد شد داخل یه ظرف دربسته یا نایلون قرار بدید تا نرم و تازه بمونه. بافتش فوق‌العاده، عطرش هم بی‌نظیر. اگر سوالی داشتید در خدمتتون هستم. پیشنهاد میکنم دیدن این ویدیو رو هم از دست ندید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.